دریافت نسبت‌های مثلثاتی از جنس یک نسبت آن. در ابتدا یک مثلث قائم زاویه رسم می‌کنیم و برای آسانی محاسبه میشه مثلث قائم زاویه را طور ذیل در نظر می‌گیریم. متوجه؟ ببینید شما الان یک مثلث قائم زاویه در این سوال همیشه می شکل در نظر می‌گیریم که آسان شد. توجه. این زاویه را نامش الفا یا تیتا می‌مانیم. طول مقابلش وای می‌مانیم. مجاور هم x است و اطرام آ. گوش کنین نوشته نکن. اینجا ما باید بفهمیم که وتر از کدام رابطه پیدا میشه. بر اساس قضیه پیتاگورس r مربع مساوی به x مربع جمع اطراف که جذر بگیریم مربعش با جذر، یعنی r اگر ضرورت شد از این رابطه پیداش میکنیم. درست است؟ دیگه اگر x ضرورت شد میشه r مربع منفی y مربع و اگر ضرورت با قیمت y شد میشه r مربع منفی x مربع. بس اینه. اینا اگر ساین پرسان کنه انشالله میفهمید دیگه نه. ساین آنه و باز مرورش میکنم. ساین تیتا اگر پرسان شوه وای بر آ، کوساین تیتا x بر آ، تانجان وای بر x، کوتانجان x بر وای و سکن آر بر x، کوسکن آر بر وای. روشن کن. اگر تانجان پرسان شوه مثلا وای باید ضرورت داشته باشه و چی را داشته باشه x. اگر کوتانجان ضرورت داشته باشه پرسان شوه x و y ضرورت. اگر کوساین ضرورت شوه x و r ضرورت. اگر ساین ضرورت شوه یا پرسان شوه y r ضرورت. اگر سکن ضرورت شوه r x ضرورت. اگر کوسکن ضرورت شوه r y. اینا سوال دیده. ببینیم که در سوال r مثلا نامعلوم است x یا y. اگر نامعلوم بود از رابطه اول، اگر x نامعلوم بود از رابطه دوم و اگر y نامعلوم بود از رابطه شما اینا بگیرید. نسبت‌های مثلثاتی خواسته شده را محاسبه کردن و اشاره آن را نظر به ناحیه تعیین می‌کنیم. یک دیروز ما خوانده بودیم که در ناحیه اول تمام نسبت‌ها دارای اشاره مثبت است. در دوم ساین کوسیکن مثبت است. در سوم تانجانت و کوتانجانت و در چهارم هم سکند و کوساین. گوش کوسیکن نه کوساین. ببینید متوجه باشید. سوال اول است بر شما گفته که تانجانت تیتا 5 بر 12 است. از شما پرسان کرده که ساین تیتا را و اینجا یک معلومات هم داده که تیتا از صفر که زیاد از پای بر دو کم انشالله میفهمی که در ناحیه گوش کن. همین سوال چطور حل میکنی؟ متوجه تانجانت تیتا 5 بر 12 تیتا بزرگ است صفر کوچک است پای بر دو و سوال است که ساین تیتا چند میشه. همیشه گفتم که در حل سوالات شما یک مثلث به می شکل همیشه رسم کنید. این نامش چی بانی؟ تیتا همیشه ای وای، این هم x و این هم آ. الان شما انشاءالله میفهمید که تانجان مقابل بر مجاور. بر اساس قیمت وای ما 5 قیمت x ما 2. هر ایواز این وای نوشته کو که 5 ایواز x نوشته کو چی 12. چی را شما پرسان کرده؟ ساین یک تعریف کنیم مقابل بر وتر. ای وتر معلوم نیست. آفرین شما باز نوشته میکنیم r مساوی میشه به x مربع جمع y مربع تحت باز میشه x قیمت شو داریم 12 مربع جمع تحت جذر. توجه این میشه 144 جمع 25 جمعش کنیم 169 جذر 169 13. گوش کن. این حالا نوشته میکنیم که ساین تیتا مساوی میشه بر مقابل بر وتر. گوش کن. اینمی ناحیه چندم است؟ اول. ناحیه اول تمام نسبت ها یعنی اینو تاکید میکنیم که اشاره نسبت نظر به ناحیهش تعیین میشه. چون این رو به اول شد نوشته میکنیم رو به اول یا ناحیه اول در تمام نسبت ها ناحیه اول مثبت خودش وای قیمتش داریم 5 آره یافتیم چند 13 جذر و 13 است 13 ای به اساس نوشته میکنیم قیمت ساین ما 5 بر 13 شد. بگید این حل شد. این از تانجانت بود 5 بر 12 ساین تیتا شد که 5 بر 13. سوال اول. این حال سعی شما من نوشته میکنم که کوتانجانت تیتا چند است؟ قیمتش 2. قیمت کوتانجانت تیتا 2. بازم همون شکل من دوباره
رسم میکنم. به شکل مثلث در نظر میگیرم. تیتا میشه، این هم وای، این هم اکس و این هم آ میشه. دقت کن. این حالا من شما میتونم که کوتانژانت تیتا مساوی بر 2/1. 2/1. آیا 2/1 دو نیست؟ آفرین دو است. این حال کوتانژانت تعریفش است که ضلع مجاور بر مقابل مجاور x مقابل y. این حال بر اساس قیمت x ما 2 قیمت y ما 1. x مساوی بر 2 یعنی نشنا میکنیم x مساوی بر 2 y مساوی بر چند؟ 1. این تعیین کردیم. حالا کوسکنت یک بار ذهنی مرور کنیم. میشه r بر ضلع مقابل. r بر ضلع مقابل. r وجود نداره. بنان r پیدا میکنیم. r مساوی میشه به x مربع جمع y مربع تحت جذر. r مساوی میشه قیمت x ما است 2 مربع جمع 1 مربع تحت جذر. 4 جمع 1 جذر 5. نال نشنا میکنیم کوسکنت تیتا. کوسکنت تیتا یعنی می شرط هم یک تشریح میکنیم که از 180 زیاد دیروز تشریح کردم. از 270 کم شود ناحیه سوم میشه. ناحیه سوم. در ناحیه سوم کوسکن منفی است. یعنی دلیل از اینکه منفی است ناحیه چندم است سوم. کوسکن تعریفش چیست؟ آر بر وای. منفی آر قیمتش شد جذر 5. وای ما چند است؟ 1. جواب سوال منفی چند. گوش کنیم. منفی است. باز ما همونطور یک مثلث رسم میکنم. شما دقت داشته باشین. این هم وای قیمت x و این هم قیمت یک چیز یادتون باشه اگر علامه منفی بود دلیل منفی بودنش مربوط به ناحیه‌اش است. مثلا حالا اگر بزرگ از 180 کوچک از 270 ببینیم اما رو به چندم است؟ سوم است. در رو به سوم ساین منفی. دلیل منفی بودنش مربوط به ناحیه‌اش باشه. این حالا شما ساین که به اساس تعریف میکنی ساین میشه که ضلع مقابل بر وتر. بنام قیمت وای ما تنها 3 الان میشه نگی قیمت آر ما تنها 5. اینجا تاکید میکنم این بارها میگم فقط مقدارش بگیری علامهش نگیری به خاطر که علامه مربوط ناحیه‌اش است. منفی به خاطر است که در ناحیه سیم ساین منفی است. اما هیچگاه قیمت ضلع مقابل منفی شده نمیتونه. بنان وای قیمتش چند شد؟ 3 شد. قیمت وای چند شد؟ 3. و قیمت x هم قیمت آر قیمت آر ما چند شد؟ 5 شد. آر 5 شد وای 3 شد. آر 5 و قیمت وای هم 3. نشته نمیکنی. خب خدا بفهمم با نشته کن. اینجا وظیفه تو نیست که کپی کنی. این حالا ببینی شما یک بار مرور میکنی تانجانت تعریف میکنی. مقابل بر مجاور. مقابل بر مجاور. مقابل داریم بله اما مجاور نداریم. x نداریم. x خیر ما چطور کنیم رابطه برش داشتیم. x مساوی به r مربع منفی y تحت r میشه قیمتش 5 مربع منفی 3 مربع تحت جذر میشه 25 منفی 9 تحت جذر 16 میشه. جذر 16 4. توجه. این حالا قیمت چی را پیدا کنیم؟ تانجانت تیتا. تانجانت تیتا مساوی میشه مقابل بر مجاور. این حالا گوش کن. این کدام ناحیه است؟ ناحیه سیم. در ناحیه سیم تانجانت مثبت. وای چند شد؟ 3. x چند شد؟ 4. ای جواب سوال ما مثبت 3 بر 4. بگید. متوجه باشید باز من نشته میکنم یعنی یک شکل مثلث به این شکل همیشه رسم کنیم. این میشه تیتا قیمت وای x و این هم آ. متوجه. این حالا ما وقتی کوساین تعریف میکنیم این گفتم منفیشو نمیگیریم. منفی به خاطر که در ناحیه سیم کوساین منفی است. فقط خاطر همین. بنان کوساین تعریفش است x بر آ. x بر آ. یعنی ضلع مجاور ما x شد وتر ما آر شد. قیمت وتر جذر 3. قیمت وای نامعلوم. قیمت x 1. وای معلوم نیست. گوش کن. حالا اگر در کوتانژانت مراجعه کنید ضرورت میشه پس ضلع مجاور بر مقابل. مجاور 1 است اما مقابل معلوم نیست. بنابراین ما اول وای پیدا. وای میشه آر مربع منفی
تحت جذر اور قیمتش هست کل مربع منفی یک مربع وای مساوی میشه جذر کل مربع 3 منفی 1 اور مساوی به چند شد جذر 2 متوجه باش من نشته میکنم کوتانجانت تیتا مساوی میشه بر x بر y مجاور بر مقابل یک مراجعه کنیم در این قسمت ای رو به چندم شد رو به سیوم شد کوتانجانت دنای سیم مثبت است x قیمتش چند شد یک y چند شد جذر 2 ناتفاضلش کنیم جذر 2 بر 2 بگید به اساس سوال حل میکنیم باز هم طبق معمول مثلث همین شکل در نظر میگیرم این تیتا میشه این هم y این هم x این هم r ساین دیگه زل مقابل بر وتر و مقابل میشه 2 مقابل 2 آرام 3 y ما 2 آر هم 3 کوتانجان میشه x بر y x نامعلوم بر x رابطه x مساوی به r مربع منفی y مربع آفرین شما 3 مربع منفی تحت جذر این میشه 9 که 4 بره جذر 5 جذر 5 شد گوش کن ای من نشته میکنم کوتانجانت تیتا مساوی میشه این ناحیه را یک تبصره کنیم از 90 زیاد از 180 کم ناحیه دوم درس دیروز است لطفاً مرور کنید بنابراین کوتانجانت در ناحیه دوم منفی است منفی میشه x بر y منفی x ما چند شد حالا جذر 5 شد y ما چند بود 2 رشته منفی جذر 5 بود سایه تحول نسبت‌های مثلثاتی یا رنج نسبت‌های مثلثاتی است میرسیم در شماره اول سایه تحول ساین و کوساین الفا را کار میکنیم دقت کنید حالا نشته میگه سایه تحول ساین و کوساین الفا بین دو قیمت است در بین دو قیمت منفی 1 تا مثبت 1 در بین زیاد خود منفی 1 و مثبت 1 هم شامل است این میشه به اساس نامساوی نشته کنیم ساین الفا بزرگ و مساوی به منفی 1 کوچک مساوی به مثبت 1 کوساین الفا بزرگ و مساوی به منفی 1 کوچک مساوی به و توسط انتروال اگر ارائهش کنیم انتروال بسته منفی 1 تا مثبت 1 یعنی هدفی است که خود الفا نه کل ساین و همراه الفا کوساین همراه الفا مساوی به اعداد میشه که بین منفی 1 و 1 باشه خود منفی 1 و خود 1 میشه چطور مثلا ساین کدام زاویه یک است 90 درجه ساین کدام زاویه منفی 1 است 270 درجه کوساین کدام زاویه 1 است 0 و 360 درجه کوساین کدام زاویه منفی 1 است 180 درجه اما این خود الفا ببینید خود این الفا را نمیگه که سوی تفاهم نشه یک تعداد احساس میکنه که الفا بین منفی 1 و مثبت 1 میشه نه الفا میتونه از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی شود در اینجا خود الفا میتونه خود الفا به تنهایی خود الفا میتونه که از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی اما وقتی که ساین بر الفا محاسبه کنی محصولش همیشه بین منفی 1 و 1 است این جمله خیلی ارزش داره من تو توضیح میخوایم بتم مثلا اگه شما داشته باشید الفا میتونه از چی باشه از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی این حالا مثلا ما در بین از انتخاب میکنیم منفی چند 3 دیگه منفی چند 2 دیگه منفی چند فرض کو 10 دیگه منفی فرض کو 1 دیگه 1 دیگه 2 دیگه 3 چند عدد و غیره این حالا اگه ما برای زیاد نشته کنیم ساین چند منفی 3 دیگه فرض کو کوساین چند منفی 2 دیگه ساین چند منفی 10 دیگه ساین چند منفی 1 فرض کو کوساین چند 1 کوساین چند 2 کوساین چند 3 حالا اگه من این در ماشین حساب پیدا کنم و این را پیدا کنم کل از این در ماشین حساب قیمتایش چی کنم پیدا کنم قیمتای از این همیشه در بین نمیاد در بین چند است منفی 1 و 1 است خود الفا میتونه که از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی شود اما زمانی که برای الفا ساین کوساین محاسبه شود محصول ساین کوساین از این همیشه بین منفی 1 و 1 است متوجه منظور من شده چی گفتم این جمله خیلی ارزش داره نشته نکن خدا بفهمم که یک تعداد سوی تفاهم جور میکنه
اینمی که خود به الفا قیمت میدیم اینایی تعریف میشه که تابع میخواد. این که با ساین الفا رو محاسبه میکنیم محصولش کدومین یا رنج میشه که با تابع بس. حالا با خود الفا میتونیم از منفی لایتنی قیمت بگذاریم تا چی؟ مثبت لایتنی. بعد از اینکه با اینمی با الفا ساین و کوساینش رو محاسبه کنیم یا از جدول مثلثات یا از ماشین حساب، محصول از این همیشه در بین یک و منفی. هیچ گاهی تو نمیشه که ساین الفا مثلا ساین 200 میلیون درجه مثلا ساین 200 میلیون درجه اینا شما در ماشین حساب محاسبه کنید جوابش در بین منفی یک و یک. اگر ساین 600 میلیون درجه را شما محاسبه کنید یا کوساین 600 میلیون درجه یا میلیارد درجه یا تریلیون درجه را محاسبهش در ماشین حساب برای شما بین یک و منفی یک است. به همین خاطر میگه هر قدر که الفا بزرگ شود، هر قدر که الفا بزرگ شود تا الفا به نهایت بزرگ شود، به نهایت بزرگ شود، اما محصولش از یک و منفی یک تغییر نمیکنه. بنابراین اینجا تبصره کردیم براتون اگر زاویه خیلی بزرگ شود، زاویه به اندازه لایتنه چی شود؟ بزرگ شود، اما ساینش از یک زیاد، همین خاطر ساین لایتنه چند است؟ یک است. و اگر زاویه خیلی بزرگ شود لایتنه شود، کوساینش هم چند میشه؟ از یک تجاوز نمیکنه. چند میشه؟ یک میشه. اگر زاویه بسیار کوچک شود مثلا چند شود؟ منفی لایتنی، ساینش از منفی یک کم نمیشه، منفی یک میمونه. و اگر زاویه بازم خیلی کوچک شود کوساینش هم دوباره منفی یک میمونه. اینان یک تبصره براتون کردیم یادتون باشه که ساین لایتنی کوساین لایتنی یک است، ساین منفی لایتنی کوساین منفی لایتنی منفی یک است. ای سایه تحول ساین کوساین بین منفی یک و یک، بین منفی یک انتروال باز بسته منفی یک تا یک، اما خود الفا میتونه از منفی لایتنی تا، اما وقتی که ساین برش محاسبه شود و کوساین برش محاسبه شود محصولش از منفی یک به یک تجاوز نمیکنه. بگیرید دعوا کردیم که شاگردا باید بفهمند سایه تحول ساین و کوساین یک زاویه شامل تمام کسرهای واقعی مثبت و منفی است. مثبت و منفی است. یعنی ساین و کوساین، یعنی سوال ایجاد میشه که بین منفی یک و مثبت یک اعداد لست کنه. یک عدد تام است، چی است؟ صفر. اما دیگه اعداد کلش کسری است. حالا مشخص کنیم کدام کسر است؟ کسر واقعی. هر کسر واقعی مثبت منفی بین کدام عدد است؟ منفی یک و یک. او را ساین کوساین گرفته میتونه، اما اگر غیر واقعی باشه گرفته، اعداد تام باشه گرفته نمیتونه. متوجه باشید. بنابراین اگر سوال میشه که ساین الفا مساوی به 2/3 میشه یا نه؟ آیا میتونه 2/3 شه ساین؟ از چی میفهمی؟ کسر واقعی میشه. کسر واقعی بود میشه، کسر غیر واقعی بود سوال صحیح. ساین الفا 2/3 میشه بله، اما زاویه مشهور نیست، باید مثلا در جدول مراجعه شه. اما میتونه که بگیره کوساین الفا فرض کنیم باشه 1/10. میتونه شاه کوساین الفا 1/10؟ بله، به خاطر که 1/10 کسر واقعی است. آفرین. دیگه اگر داشته باشیم ساین الفا نه فرض که ساین x بگیریم، متحول اینجا x باشه، مثلا فرض که باشه منفی 2/5. میتونه شاه کسر واقعی نیست. خلاصه گپ کسر که واقعی بود ساین گرفتش میتونه چی مثبت باشه چی منفی باشه. حالا اگر فرض کنیم باشه کوساین x مساوی به 3/2، آیا کوساین کدام زاویه 3/2 میشه؟ نمیشه. چرا؟ به خاطر که 3/2 کسر غیر واقعی چلی پاس، یعنی هیچگاه کوساین 3/2 شده نمیتونه. حالا اگر فرض که داشته باشیم کوساین x مساوی به فرضاً داشته باشیم 2/-1، چطور؟ میشه یا نه؟ چطور 2/-1 چی مانه؟ 1/2. آیا کوساین 1/2 نمیشه؟ کسر واقعی میشه، کسر غیر واقعی نمیشه. بگید سایه تحول تانجان و کوتانجانت یک زاویه همین رنج است. خب یک ای داخلش علاوه کنیم. سایه تحول تانجان کوتانجانت رنج از یا میشه که رنج مساوی میشه بعد منفی لایتنی تا تانجان کوتانجان میتونه از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی رو بپذیره. گوش کن. دلیلش هم بود که تانجان در تعریفی که کرده بودیم در اون شکل نه، در اون شکل تعریف کرده بودیم تانجان تیتا طول مقابل بر مجاور. گوش کنی یا هم آر میشه. در تانجان طول مقابل نسبت به مجاور میتونه بزرگ شود، میتونه کوچک شود، میتونه مساوی شود. اما در ساین کوساین همیشه آر
از ضلع مقابل کده چیز بزرگ است، از ضلع مقابل ازار کده چیز کوچک است. همین خاطر صورت کوچک میشه، مخرج بزرگ میشه. ساین کوساین تنها کسرای واقعی را میگیرن، در حالی که تانجانت کوتانجانت تمام کسرا را میگیرن، واقعی، غیر واقعی و تمام اعداد تام. رنج از یا میشه از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی. این کدومین تانجانت و کوتانجانت شد. این تعریفشون تا آخر باز بس میکنیم. سایه تحول سکن و کوسکن تا بس میکنیم. سکن و کوسکن ببینیم بین منفی یک و مثبت یک ساین کوساین میگیره، او را نمیگیره. یا غیر برعکس دوستان، یا قیمت میگیرن از منفی یک تا کجا؟ منفی لایتنی به شمول منفی یک، یا قیمت میگیرن از یک تا لایتنی به شمول یگانه قیمت هایی که هم میتونه ساین بگیره، کوساین بگیره، سکن بگیره، کوسکن بگیره، منفی یک و مثبت یک. درست شد؟ و یگانه قیمت هایی که ارشش نسبت میتونه باز بگیره، مثلا او هم باز هم ساینو همین منفی یک و مثبت یک است. اگه سوال میشه یگانه قیمتی را که میتونه ساین هم بگیره، کوساین هم بگیره، تانجانت، کوتانجانت، سکن، کوسکن در این وقت کلش بپذیره، قبول کنه، این کدام است؟ شما در پاسخش میگی منفی یک و یک میتونه شود. اینا شما ایره اگر نوشته کنی به شکل نامساوی میبخشه کوسکنت الفا، نوشته میکنیم کوسکنت الفا بزرگ و مساوی به چند میشن؟ مثبت یک، یا دیگر نوشته میکنیم کوسکنت الفا کوچک مساوی به چی؟ منفی. همچنان سکنت الفا بزرگ و مساوی به چند؟ یک، یا سکنت الفا کوچک مساوی به چند؟ منفی یک. این تروال اگه شود از منفی لایتنی تا منفی یک به شمول منفی یک اتحاد میکنه از یک تا مثبت لایتنی. نوشته کنیم. شما پس این یاد بگیرید که سایه تحول سکن و کوسکن یک سایه شامل تمام کسرهای غیر واقعی مثبت و منفی جمع اعداد تام میشه. یعنی مثلا اگر شما پرسان کنم که سکنت الفا مساوی به 2/3 میشه، واقعی است یا غیر واقعی؟ واقعی است. واقعی را گرفتن؟ نمیتون، غلط است. اگر بیاره کوسکنت الفا مساوی به 3/2 میشه، کسر غیر واقعی بله میشه. گرفته میتون. اگر سوال شد که سکنت الفا مساوی به جذر 3 چطور؟ جذر 3 چند است؟ 1.7. از یک زیاد نشد و کسر هم غیر واقعی میشه، بنابراین این را گرفته میتون. اگر شود که کوسکنت الفا مساوی به فرض میکنیم 2/0.1 میشنید؟ میشه یا نه؟ این به کسر هم طبع ساده سازی کنی، یک صفر بالا کنی، اشاره از بین بری. کوسکن 20 میشه؟ بله، به خاطر که از یک کده بیشتر است. حالا اگر استان پرسان کنیم که یک بر ساین الفا مساوی به 2/3 میشه یا نه؟ یا 2/13؟ این حال یک بر ساین الفا نامش چیست؟ کوسکنت الفا. 2/13 میشه؟ نمیشه. کسر چیست؟ واقعی است. نوشته کن. دریافت نسبت های مثلثاتی زاویه های ثبوت ضرورت نیست که تشریحش چون صنفای کنکور است. شما فقط همه یاد بگیری که ساین منفی الفا پس میشه منفی ساین الفا. شاگردم میگم اگر ساین بود منفی الفا بود، منفیش اول بر با ساین نوشته. متوجه؟ اگر سوال شود که کوساین منفی الفا، باز کوساینش میشه چند؟ مثبت کوساین الفا. اگر پرسان شود که تانجانت منفی الفا مثبت منفی تانجانت الفا، با در شکل براتون دلیلش هم میگم. گوش کن. اگر پرسان شود که کوتانجانت منفی الفا منفی کوتانجانت الفا، اگر پرسان میشه که سکنت منفی الفا مثبت سکنت الفا، و بالاخره اگر پرسان میشه کوسکنت منفی الفا منفی کوسکنت الفا. توجه یاد بگیری برای کنکورتان که کوساین منفی زاویه مثبت میشه، سکنت منفی زاویه هم مثبت میشه، در حالی که ساین منفی الفا پس منفی ساین الفا، تانجانت منفی الفا منفی تانجانت الفا، کوتانجانت منفی الفا
منفی کوتانژانت الفا و کوسکنت منفی الفا منفی کوسکنت الفا. در 4 مورد دوباره منفی است. فقط در کوساین و در دیگر در سکن نشاریش دوباره مثبت میشه. دلیلش هم خیلی ساده است و یک فشرده توضیح میدم. گوش کن. مثلا یک زاویه منفی را مد نظر بگیرم. محور x میشه محور y. توجه. با کنکور گفتم دلیلش کار نمیاد، یادشون بگیری که فرق میکنه. زل دوم چرخش کنم مطابق اقربی چی؟ ساعت زاویه تشکیل شده چی شد؟ منفی شد. این را وصل کنم با محور x. این فاصله از مبدأ کمیات و دیگه میشه چی؟ مثبت x به خاطر که به جهت مثبت محور x قرار داره و این فاصله این را به وصل کنیم از این قسمت تا به اینجا مثبت y نه بلکه منفی y به خاطر منفی y میشه که به جهت منفی محور y قرار داره. این حالا فقط به کوساین یک تشریح میکنیم و دیگهش آسان است. کوساین منفی الفا یعنی هم آر است. آر همیشه چیست؟ مثبت. چون زاویه را 90 بگیریم مقابلش عبارت است وات. حالا من از شما پرسان میکنم که کوساین منفی الفا چی مانا؟ ضلع مقابل بر ضلع مجاور بر وات. اینا رو شما ببینید. این زاویه چند است؟ منفی الفا مقابلش منفی وای مجاورش مثبت است. پس کوساین منفی الفا میشه که مثبت ضلع مقابلش مثبت x است. نه ضلع مجاورش x است. آرش هم چیست؟ مثبت است. مثبت تقسیم مثبت x بر r چی مانو؟ x بر r مجاور بر وتر. مجاور بر وتر نامش چی شد؟ کوساین. پس دیده که کوساین منفی الفا دوباره مثبت شد. همچنان در سکنت منفی الفا. سکنت منفی الفا چی است؟ r مثبت x هم چی؟ مثبت تقسیم مثبت وتر بر ضلع مجاور. وتر بر ضلع مجاور نامش چیست؟ سکنت الفا. دیده که در سکنت منفیش دوباره مثبت شد. اگر شما در مورد تانژانت از این بحث کنید، تانژانت منفی الفا میشه که مقابل بر مجاور. مقابلش منفی y بر مثبت چند x. منفی تقسیم مثبت منفی y بر x چی مانا؟ تانژانت الفا. دیده که تانژانت منفی الفا منفی تانژانت الفا شد. من نوشته کنم کوتانژانت منفی الفا مثبت x بر منفی y مثبت تقسیم منفی x بر y کوتانژانت الفا. دیده شد که کوتانژانت منفی الفا هم منفی کوتانژانت الفا شد. دیگه اگر کوسکنت منفی الفا را ببینیم مثبت r بر منفی y میشه. مثبت تقسیم منفی r بر y کوسکنت الفا. منفی دوباره منفی شد. بالاخره اگر ساین منفی الفا را ببینیم میشه منفی y بر مثبت r. مثبت تقسیم منفی y بر r ساین الفا. پس این شکل شما دیده که فقط کوساین منفی الفا مثبت میشه، سکنت منفی الفا مثبت میشه. دیگه تانژانت منفی الفا منفی تانژانت الفا کوتانژانت منفی الفا منفی کوتانژانت الفا کوسکنت منفی الفا منفی کوسکنت الفا ساین منفی الفا منفی ساین الفا. این کلش دانوتان است. فقط اینمی شکل پیشتون بگیرید که اگه هم تا میخواید دلیلش بفهم اینمی دلیلش. پاده های زیل را ساده سازید. میم از سوال اول. سوال است که تانژانت منفی 30 درجه گوش کن. نال نوشته میکنیم ادامه در حل سوال که تانژانت منفی 30 درجه. این تانژانت است نه؟ منفی چیجا نوشته میکنیم؟ منفی تانژانت 30 درجه. منفی تانژانت 30 درجه جذر 3 بر 3. جوابش منفی جذر 3 بر 3 نوشته کنیم. سوال دومش است که سکنت منفی تیتا جمع مثبت سکنت تیتا تقسیم سکنت تیتا. گوش کن. یک تعداد شاگردان که درس نمیخوانن فکر میکنن که سکنت منفی تیتا با این خلاص صفر میگیرن. در جوابات کنکور صفر هم میباشه. اما شما یادتون باشه که سکنت است. در سکنت منفیش پس مثبت است. ای مثبت سکنت تیتا جمع سکنت تیتا تقسیم سکنت تیتا. کسایی که در ریاضی ضعیف هست سکنت با این سکنت خلاص میکنه. نمیتونیم جمع کنیم یا مشترک یا سکنت جمع سکنت دو سکنت تیتا تقسیم سکنت تیتا.
سکند با سکند. جواب سوال ما 2. مشترک. سایز گوش کن. من اشتباه میکنم که از جین ساین منفی 210 و ساین است میشه منفی ساین 210 درجه. متوجه؟ پس من اشتباه میکنم که از جین خودش اینجا ببینید شما 210 درجه ضرور نیست ساین شما بفهمید. دانایی چندم است؟ خب فکر طبیعی ساین دانای سیم منفی ضربی منفی عدد مثبت شد. از جین عدد مثبت 1. مشترک. تانجانت منفی 45 درجه میشه منفی تانجانت 45 درجه منفی 1. دیگه سوالی که از شما آوردیم کوتانجانت منفی پای بر 4. کوتانجانت منفی پای بر 4 منفی کوتانجانت پای بر 4 منفی پای بر 4 45 کوتانجانت 45 من 1 میشه علامش منفی 1. ببینید که نسبت های مثلثاتی زوای مشهور در خود عنوان هم زیاد سوال کار شده و در هر جای تکرار شده. دیگه سوالش هست که سکند منفی پای بر 3. شما تعجب کنید با سکند منفی دوباره مثبت میشه. مثبت سکند پای بر 3. سکند خودش پای بر 3 60 درجه است. سکند 60 درجه. سکند 60 برعکس کوساینش است. کوساینش است 1 بر 2 سکندش 2. بگید. دیگه کوسکند منفی 30 درجه. کوسکند منفی 30 چی میشه؟ منفی کوسکند 30. منفی کوسکند 30 درجه. گوش منفی 30 درجه کوسکندش میشه برعکس ساین 30. ساین 30 1 بر 2. معکوسش کنیم 2. جواب سوال ما منفی. بگید. برای کدام یک از اینها توابع رابطه f منفی x مثلا و مثبت fx کوساین سکند است. اما اینجا سکند نیست بلکه در کوساین منفی x تان پس مثبت. مثلا اگه علاوه کنیم که f کوساین منفی x جوابش میشه مثبت کوساین x جواب 2 میشه. میرسیم در نسبت های مثلثاتی مجموع و تفاضل دو زاویه. میبینید بچه گوش کنید که اول یک مسئله رفع کنیم که باز سوی تفاهم نشه. اگر داشته باشیم ساین جمع چند حق نداریم که ساین در داخل قوس ضرب کنیم. اینطور نمیشه که ساین جمع چی؟ این کاملا اشتباه مساوی نمیشه. نوشته نکنه. خب متوجه بش که یاد بگید. بنان گوش کنید اگر ساین جمع بی میاد یک مسئله کاملا جداست. اگر میاد ساین جمع ساین بی این مسئله کاملا متفاوت است. اینجا اگر باشه ساین جمع بی باز فرمولش تشریح کردم اینو مال یک تفاوت توضیح میدم که سوی تفاهم ایجاد نکنه. ساین A کوساین B جمع کوساین ضرب ساین B متوجه باش. اینمی فرمول ایمان آمده. اما وقتی که او فرمول به شکل باشه یعنی باشه که ساین جمع ساین بی شما همونطور که ساین داخل قوس ضرب کرده نمیتونی اونم حق نداره که ساین مشترک بگیری. یکم شاگردا باز میگه استاد گفته که ساین مشترک گرفته نمیتونیم. ما اینمی ساین و اینمی کوساین اینمی تانجانت و دیگه کوتانجانت سکند و کوسکند اینمی ها را به تنهاییشان مشترک گرفته نمیتونیم. اما اگه با الفا باشه درست ای با الفا باشه ای هم با الفا باشه ای هم با الفا ای هم الفا داشته باشه ای هم الفا ای هم الفا
مشترک گرفته میتونیم که غلط نکنی، غلطیات نگیری یا یکم تویتان ضعیف هستی میری باز غلط انتقال میدی فکر میکنن که ما غلط درس نه. اینمی ساین کوساین تانجان کوتانجان سکین و کوسکین بدتنهایشان مشترک گرفته نمیشه. اما اگر با یک الفا باشن مشترک گرفته، مثلا داشته باشیم ساین الفا جمع ساین مربع الفا، اینجا ساین الفا مشترک گرفته میشه یک جمع ساین الفا. اما اگر باشه ساین الفا جمع ساین بیتا، اینجا تنها ساین مشترک گرفته الفا جمع بیتا نمیشه، کاملا اشتباه. که این گپا خیلی ارزش داره در مثلثات، اینو میاره بفهمی دیگه غلط نمیشه. و همین اساس است که این فرمول با اون فرمول یکسانی بلکه متفاوت میشه. فکرتان بگیری یاد میگیری. این فرمول میشه که بازی رو میخوانیم درس بعدی، 2 ساین جمع بی بر 2 ضرب کوساین منفی بی. و خاطر گپ زدم که شاگرد وقتی که ساین جمع بی را دید یاد نداشت، یعنی ساین را داخل قوس ضرب میکنه و در نظر خودش خوب حل کرد. در حالی که اگه ساین جمع ساین بی بود او را یاد نداشت، ساین چی میگیره؟ مشترک میگیره. بنابراین شما راه یادگیری حفظ کردن فرمولاست، نه غلطی های خودتان میکن. او جواب میداد مثل که اون نفر میگه در کنکور سوال آمده بود، یک دفعه جمع میکرد باز نمیشد، تفریق میکرد باز نمیشد، باز ضرب میکرد نمیشد، باز تقسیم، همین 4-5 عملیه با غیر واجبش میکرد. خلاصه همین چیز دیگه پای ریاضی بود. یکیش اگر زمین گپا یکیش نمود 4 جواب می بود امور حل کنید. شما او کار نکنید. بنان میرسیم در فرمول های از مثلا ما نوشته میکنیم فرمول اول گوش کن ساین جمع چند بی. حالا دیگه مسائل تکنیکی شو براتون تشریح کردم. این ثبوتش دیگه با کنکور وقت ما شما را میگیره، ما را تیر از ثبوت هم خود فرمول هم که خیلی زیاد. ساین ضرب کوساین بی کوساین ضرب، اما اگه متوجه باشه کلش فرمولا اوجه است. من طرز تشریح طرز حفظ کردنش یاد کنم. فرمول اینجا لست شدم. نوشته میکنیم ساین A منفی B. اینجا میشه که ساین A کوساین B منفی کوساین A ضرب ساین B. دقت کن. ببینید این یکی شما قسمت چپ و سمت راست انکشاف باید داده بتونید. این را یاد بگیرید با کنکور. مثلا همین اگه باشه ساین x جمع چند y باید شاگرد بگه ساین x کوساین y جمع کوساین x ساین. متوجه؟ اگه می فرض کنیم باشه ساین الفا جمع بیتا ساین الفا کوساین بیتا جمع کوساین الفا ساین بیتا. اگه می باشه ساین پا جمع x ساین پا کوساین x جمع کوساین پا ساین. اگر می فرض کنیم باشه ساین 2 جمع 3 ساین 2 کوساین 3 کوساین 2 ساین 3. اگر می باشه ساین 10 جمع 20 ساین 10 کوساین 20 جمع کوساین 10 ساین 20. اینا انکشاف میگه. همچنان دمیجا میخوایم تفسیر کنیم. ببینید اگه فرضاً باشه عوض بی x منفی y ساین x کوساین y منفی کوساین x ساین b. اگه باشه فرض کنیم ساین گاما منفی الفا ساین گاما کوساین الفا منفی کوساین گاما ساین الفا. اگه باشه ساین 45 درجه منفی 30 درجه ساین 45 درجه کوساین 30 درجه منفی کوساین 45 درجه ساین 30 درجه. این یکی انکشاف شد. خب لکچر را گوش کنید. یکی برعکس است. در کنکور برعکسش رو میاد. در برعکس سیستم داره. اگر دیدی که قسمت اول چی بود؟ غیر متجانس بود. غیر متجانس میمونه که یکیش ساین بود و دیگرش کوساین بود. قسمت دوم هم غیر متجانس بود. یکی کوساین بود و دیگر چی بود؟ ساین بود. باز شما تبدیلش میکنی به چی؟ به ساین. اگر علامه وسط مثبت بود مثبت میشه. اگر منفی بود منفی. باز دومش میگم. اگر قسمت اول غیر متجانس بود ساین بود کوساین ساین کوساین و قسمت دوم غیر متجانس بود کوساین بود ساین بود کوساین بود ساین بود تبدیل میشه به ساین تبدیل میشه. باز ببینید علامه وسطش که منفی بود دوباره منفی. حالا سوال از اینم شفاهی کار میکنم بعدا دوگام براتون میگم. مثلا در کنکور میاد ساین 10 درجه کوساین 20 درجه جمع کوساین 10 درجه ساین 20 درجه. اینال شاگرد تنبل دیگه صداش برآمد که ساین 10 و کوساین 20 به ما نگفته بودی. در حالی که شاگرد هوشیار و لایق میفهمه که ساین 10 کوساین 20 کوساین 10 ساین 20 جوابش میشه ساین 10 جمع 20 ساین 30 جوابش یک بر
یا اگه سوال بیاد ساین 70 کوساین 10 ساین 70 کوساین 10 منفی کوساین 70 ساین 10 درجه جوابش میشه ساین 70 که 10 بره 60 درجه جوابش میشه جذر 3. یعنی شما فرمول با دو سیستم حفظ میکنید. خب از دو تا فرمول خب کل گپایشو براتون گفت. حالا میایم در قسمت کوساین مثبت b. در کوساین مثبت b فرمول از کوساین ضرب کوساین b. در کوساین یادتان باشه که مثبتش منفی داره. منفی ساین ضرب ساین b. خب متوجه باش. و فرمول دیگه شما از فرمول چهارمش کوساین a منفی b. میشه کوساین a ضرب کوساین b مثبت ساین a ضرب ساین b. گفتم فرمولا هست اونجا. لکچر را گوش کنید، لکچر یاد بگیرید. اینا شما ببینید کوساین مثبت کوساین b که آمد شما این انکشاف میده کوساین b منفی ساین b مثبتش میشه منفی. حالا اگه سوال بیاد کوساین x جمع y کوساین x کوساین y منفی ساین x ساین y. اگه بیاد کوساین پا جمع x کوساین پا کوساین x منفی ساین پا ساین x. اگه بیاد کوساین 3 پای بر 2 مثبت x کوساین 3 پای بر 2 کوساین x منفی ساین پای 3 پای بر 2 ساین x میشه. همچنان در فرمول کوساین x منفی b میشه کوساین a کوساین b در منفی میشه مثبت. البته در مسئله کوساین ساین a ساین b مثلا باشه کوساین x منفی y کوساین x کوساین y مثبت ساین x ساین y. مثلا باشه کوساین گاما منفی بتا کوساین گاما کوساین بتا مثبت ساین گاما ساین بتا. اینا برعکسش هم یاد بگیری. برعکسش چه قسمت گوش کن. اینجا این قسمت متجانس است. متجانس به معنای از اینکه اگر دو کوساین بود هر دو کوساین بود و قسمت دو مردو ساین بود حتمی به چی تبدیل میشه؟ به کوساین. خب چه وقت به ساین تبدیل میشه که یکیش ساین می بود دیگهش کوساین. یکی ساین باشه دیگه کوساین باشه ساین میشه. هر دو کوساین باشه هر دو ساین باشه به چی تبدیل میشه؟ به کوساین. منفی که بود و مثبتش. بازم اگر دو متجانس بود هر دو قسمت اول کوساین بود قسمت دوم ساین بود تبدیل به چی میشه؟ کوساین. مثبتش باز منفی. مثلا اگه سوال حالا به شما فرضاً بیاد که کوساین 1 درجه کوساین 44 درجه منفی ساین 1 درجه ساین 44 درجه شما میگید کوساین 1 جمع 44 45 درجه جوابش جذر. حالا اگه سوال بیاد که کوساین فرض کنیم 70 کوساین 10 مثبت ساین 70 ساین 10 شما میگید کوساین 70 که 10 بره 60 کوساین 60 ما 1 و این کلش در مثال هست. حالا میرسیم در فرمول بعدی. فرمول بعدی تانجانت a جمع 20 تانجانت a جمع 20 توجه کنید. فرمول از این میشه که تانجانت مثبت تانجانت b تقسیم 1 منفی تانجانت a ضرب تانجانت b. گوش کن. این فرمولی تو از این علامه مثبت ای که مثبت بود صورت مثبت مخرج منفی است. فرمول ششم تانجانت a منفی b تانجانت a منفی b میشه تانجانت a منفی تانجانت b تانجانت b تقسیم 1 مثبت تانجانت a ضرب تانجانت b. گوش کن. این فرمول این علامه که منفی صورت منفی مخرج مثبت. این هم دو سیستم حفظ شود. یکی چپ به راست انکشاف بدیم یکی راست به چپ. مثلا در کنکور بیاد تانجانت 1 درجه جمع تانجانت چند 44 درجه تقسیم 1 منفی تانجانت 1 درجه ضرب تانجانت 44 درجه شما میگید تانجانت 1 جمع 44 درجه 45 درجه جوابش 1. یا اگر سوال بیاد فرض کنیم تانجانت 70 درجه منفی تانجانت 10 درجه تقسیم 1 مثبت تانجانت 70 درجه ضرب تانجانت 10 درجه شما نشته کنید تانجانت 70 منفی 10 60 درجه تانجانت 60 درجه جذر 3. خب اگر در این فرمول دوم پنجم ششم تانجانت ما قیمتایش باشه فرض کنیم 45 تانجانت 45 چند است 1 باید یک فرمول اگه داشته 1 مثبت تانجانت اگه داشته تقسیم 1 منفی تانجانت اگه داشته با جواب از این میشه تانجانت 45 درجه مثبت a که بسیار با وقت کم سوال حل میشه. مثبت اگه صورت بود صورت مثبت بود علامش مثبت صورت که مثبت باشه مخرج منفی. و بالاخره فرمول بعدی 1 منفی تانجانت a تقسیم 1 مثبت تانجانت a باشه و جوابش میشه که تانجانت 45 درجه منفی a. بازم تاکید میکنم در این حالت که صورت که منفی است منفی بگیری مثبت بود مثبت بگیری صورت مثبت باشه مخرج منفی است صورت که منفی باشه مخرج مثبت. اینی شد فرمولای است.
ان شاء الله سیستم فرمول فهمیدی؟ اینمی سیستم یک تشریح میکنیم و می سیستمی رفت کنیم. دیگر روز ان شاء الله سوالش کنیم.